دلایلی که بشر به سمت خدا و خداوند رفته همین هست که فکر میکنه او قرار هست که در این طبیعت عدالت بیاره. خبر بعد این هست که الگوریتمی که در طبیعت وجود داره، قوانین طبیعت اصلا سیستم ارزشی ندارن و کاملا بی‌طرفن و این سیستم سیستمی است که توش عدالت وجود نداره. یعنی اساس طبیعت از همون نقطه آغازین مهبانگ تا به امروز چیزی به عنوان عدالت توش وجود نداره. مثال دارم بهتون میگم، برای دوستانی که حالا مثل خود من به فیزیک علاقه من دارن، احتمالا شاید مسئله ذره و ضد ذره رو شنیده باشن، ماده و پادماده رو شنیده باشن، matter and anti-matter. در طبیعت به ناگهان یک زمانی در طبیعت این اتفاق افتاده که این برابری که در آغاز بین ماده و ضد ماده بوده، ماده و پادماده بوده یا ذره و ضد ذره بوده، این عدالت از بین رفته. به یک باره میزان ذرات بسیار بسیار بیشتر از میزان ضد ذرات شدن. خب چرا باید اینجوری بود؟ جالب است که وجود علت وجودی ما بر روی زمین به علت این نوع بی‌عدالتی هاست اتفاق. اگه این نوع بی‌عدالتی ها اتفاق نمی افتاد ما امروز در روی زمین نبودیم. بنابراین سرشت طبیعت بر اساس بی‌عدالتی، بی‌نظمی و بی‌هدفی است ولی قانونمنده. چیزی که بسیار مهمه این است که عالم، کیهان، طبیعت قانونمنده. قانونمندی هیچ ربطی به نظم نداره، هیچ ربطی به عدالت نداره. حالا اینا رو به یه مقدار بیشتر توضیح خواهم داد. این نکته اول رو داشته باشیم. بنابراین اگر ما با خداوندی به نسب آفریدگار داریم صحبت میکنیم، رد و یا تأیید چنین خداوندی از طریق علمی تقریبا در حال حاضر میتونیم بگیم